جنگنده سوخو 35 به عنوان یکی از پیشرفته‌ترین جنگنده‌های نسل 4++ روسیه، یکی از مهمترین خریدهای اخیر نیروی هوایی ایران محسوب می‌شود. این جنگنده دارای قابلیت‌های ویژه‌ای در برتری هوایی، حملات زمینی و مأموریت‌های شناسایی است که می‌تواند توازن قوا را در منطقه تغییر دهد. ورود این جنگنده‌ها به ایران نقطه عطفی در تاریخ نیروی هوایی کشور است، چرا که برای سالها ایران به دلیل تحریم‌های بین‌المللی قادر به خرید جنگنده‌های مدرن از کشورهای غربی نبود و به ارتقاء ناوگان قدیمی خود متکی بود. با این حال، همکاری نظامی ایران و روسیه زمینه را برای ورود سوخو 35 به نیروی هوایی ایران فراهم کرد که می‌تواند توان رزمی کشور را به طور قابل توجهی افزایش دهد. تاریخچه توسعه جنگنده سوخو 35 به اواخر دهه 1980 میلادی باز می‌گردد، زمانی که روسیه تصمیم گرفت نسخه پیشرفته‌تر از جنگنده‌های سوخو 27 را طراحی کند. هدف اصلی این پروژه افزایش مانورپذیری، برد عملیاتی و قدرت تهاجمی جنگنده بود. پس از سالها تحقیق و توسعه، اولین نمونه‌های سوخو 35 در دهه 2000 وارد خدمت شدند و به تدریج به یکی از اصلی ترین ستون‌های نیروی هوایی روسیه و برخی از کشورهای دیگر تبدیل شدند. سوخو 35 دارای بدنه مستحکم و سبک از جنس آلیاژهای پیشرفته است که با آن اجازه می‌دهد در شرایط مختلف عملیاتی عملکرد بالایی داشته باشد. طول این جنگنده 21 متر و 90 سانتی متر، ارتفاع آن 5 متر و 90 سانتی متر و طول بالهای آن 14 متر و 70 سانتی متر است. وزن خالی جنگنده 18 تن و 400 کیلوگرم و حداکثر وزن برخاست آن 34 تن و 500 کیلوگرم است که نشان دهنده قدرت بالای حمل تسلیحات و سوخت است. این جنگنده مجهز به 2 موتور توربوفن ساتورن AL41F1S است که رانش برداری داشته و باعث افزایش مانورپذیری آن می شود. این موتور به سوخو 35 امکان می دهد که با سرعتی بالغ بر 2.2 ماخ حدود 2400 کیلوگرم بر ساعت پرواز کند. همچنین برد عملیاتی این جنگنده بدون سوختگیری هوایی حدود 3600 کیلومتر و سقف پرواز آن 20000 متر است که نشان دهنده توانایی بالای این جنگنده در مأموریت‌های دوربرد است. یکی از برجسته‌ترین قابلیت‌های سوخو 35 سیستم‌های راداری و الکترونیکی پیشرفته آن است. این جنگنده مجهز به رادارهای قدرتمند است که می‌تواند اهداف را در فاصله تا 400 کیلومتر شناسایی کند. این رادار قادر است همزمان 30 هدف را رهگیری کرده و به 8 هدف حمله کند. این قابلیت به سوخو 35 اجازه می دهد در نبردهای هوایی برتری محسوسی نسبت به جنگنده‌های دشمن داشته باشد. علاوه بر این، سیستم‌های جنگ الکترونیک این جنگنده می توانند در برابر موشک‌های هدایت شونده و سیستم‌های پدافندی دشمن اختلال ایجاد کرده و از شناسایی آن جلوگیری کنند. از نظر تسلیحاتی، سوخو 35 توانایی حمل حجم گسترده‌ای از موشک‌ها و بمب‌های هدایت شونده را دارد. این جنگنده به موشک‌های هوا به هوای برد بلند مانند R77 و R37M مجهز است که می‌توانند اهداف را در فاصله‌های دور از بین ببرند. همچنین قابلیت حمل موشک‌های کروز، بمب‌های هدایت شونده لیزری و موشک‌های ضد کشتی را دارد که آن را به یک جنگنده چند منظوره تبدیل کرده است. علاوه بر این، یک توپ 30 میلیمتری نیز در این جنگنده نصب شده که برای نبردهای هوایی نزدیک بسیار کارآمد است. یکی از مزیت‌های اصلی سوخو 35 مانورپذیری بالای آن است. این جنگنده با استفاده از رانش برداری و طراحی خاص بالها قادر است مانورهای پیچیده‌ای مانند کبرا و چاکرا را انجام دهد که در نبردهای داگفایت یک مزیت تعیین کننده محسوب می شود. این ویژگی به خلبان اجازه می دهد که در نبردهای هوایی نزدیک به راحتی از دید دشمن خارج شده و موقعیت برتری نسبت به آن کسب کند.
با ورود این جنگنده ها به ایران، نیروی هوایی کشور پس از دهه‌ها به جنگنده های مدرن و توانمند دست یافته است که می تواند به طور چشمگیری قدرت هوایی ایران را افزایش دهد. تا کنون نیروی هوایی ایران به طور عمده به جنگنده های قدیمی مانند F-14 تامکت، F-4 فانتوم و میگ 29 متکی بود که به دلیل بروزرسانی های متعدد دیگر نمی توانستند در برابر تهدیدات مدرن منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای به خوبی عمل کنند. اما سوخو 35 با فناوری پیشرفته خود به ایران این امکان را می‌دهد که در برابر تهدیدات هوایی دفاع مؤثرتری داشته باشد و حتی در شرایط خاص نقش تهاجمی نیز ایفا کند. یکی از چالش‌های مهم در استفاده از سوخو 35 در ایران بحث آموزش خلبانان و نیروهای فنی برای نگهداری و تعمیر این جنگنده است. برخلاف جنگنده‌های شرقی مانند میگ 29 که سالها در ایران مورد استفاده قرار گرفته‌اند، سوخو 35 نیاز به آموزش‌های پیشرفته‌تر دارد. به همین دلیل ایران باید یک برنامه جامع برای آموزش خلبانان و مهندسان فنی خود تدوین کند تا بتواند به طور کامل از ظرفیت‌های این جنگنده بهره ببرد. علاوه بر این، تأمین قطعات یدکی و تعمیر و نگهداری این جنگنده در طولانی مدت یکی دیگر از چالش‌هایی است که ایران باید برای آن برنامه ریزی کند. در کنار چالش‌ها، فرصت‌هایی نیز برای توسعه صنایع دفاعی ایران از طریق ورود سوخو 35 وجود دارد. این جنگنده می‌تواند نقش مهمی در انتقال فناوری به صنایع داخلی ایفا کند. ایران در سالهای اخیر پیشرفت‌های قابل توجهی در زمینه طراحی و ساخت تجهیزات نظامی به دست آورده است و می‌تواند از فناوری‌های سوخو 35 برای توسعه جنگنده‌های بومی خود بهره ببرد. با ورود سوخو 35 به ایران، معادلات نظامی منطقه تا حدی تغییر خواهد کرد. این جنگنده توانایی دفاع هوایی ایران را به طور قابل توجهی افزایش می‌دهد و می‌تواند در برابر تهدیدات هوایی کشورهای منطقه یک عامل بازدارنده قوی باشد. همچنین در صورت بروز درگیری، ایران می‌تواند از این جنگنده برای انجام مأموریت‌های ضربتی و دفاع از حریم هوایی خود استفاده کند. در مجموع، ورود جنگنده های سوخو 35 به ایران یک تحول مهم در نیروی هوایی کشور محسوب می شود که نه تنها قدرت دفاعی ایران را افزایش می دهد، بلکه ظرفیت های رزمی کشور را نیز بهبود می بخشد. این جنگنده با قابلیت های پیشرفته‌ای که دارد می تواند نقش مهمی در حفظ امنیت ملی و تقویت بازدارندگی ایران ایفا کند. هرچند چالش‌هایی مانند آموزش، نگهداری و تأمین قطعات وجود دارد، اما با برنامه‌ریزی مناسب ایران می‌تواند از این جنگنده به عنوان یکی از مؤثرترین ابزارهای دفاعی خود استفاده کند. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.